میدونین اولین کسی که با گوشی بهش زنگ زدم شمایین. خیلی ازت ممنونم. شما به بابام زنگ بزنید. برای چی؟ همون قضیه دختره رو مگه نگفته بودم؟ آها چرا؟ خب به بابام بگین یه بار ببینتش دیگه. حالا یه بار که چیزی نمیشه. ببین من بهش گفتم ولی زود حرفو عوض کرد. خب یکم اصرار کنین. بس کن روحام، راضی کردن یکی سر این مسائل کار سختیه. بعدش هم مگه من دوست داشتم که گوششو بکشم بگم بیا برو با این دختر ازدواج کن ها؟ میدونم مشکل شما دختر است. چی؟ خب باهاش دوست شد دیگه. تو هنوز خیلی کوچیکی روحام، الان نمیفهمی داری چی میگی. نمیدونم چرا احساس میکنم اگه بابام پولدارتر بشه دیگه از دست میره. اون اصلا اینطوری نیست، بابات مرد خوبیه روحام. سعی کن حرفمو بفهمی خانم.